ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ما رو مؤاخذه نکن اگر فراموش کردیم، اگر خطا کردیم. به ما سخت نگیر. واعف عنا واغفر لنا، چشم پوشی کن، ما رو ببخش. انت مولانا، تو مولای مایی. انت مولانا، این نقطه ضعف خداست. میدونید تعبیرم نارساسه. بچه ها رو مادره میخواد تنبیه کنه، بچه کافی بگه مامان تو مامان منی، خدایا به من رحم کن. برای چی؟ تو مولای منی، من کسی دیگه غیر از تو ندارم. یه اربابی یه مهمانی داشت، بعد نوکرش هی براش غذا می آورد. در غذا آوردن هی خطا میکرد، اینم هی دعواش میکرد. هی پیش این مهمان میگفت بابا اینا هم که هی بعد این غلامش رو میگفت. بعد اینا سر سفره بودن داشتن غذا میخوردن، یه دفعه سر صدا میاد، صدای دعوا میاد از تو کوچه. میگه من یه دقیقه برم ببینم، شما میل بفرمایید غذا. بعد رفت و تو کوچه و بعد چند دقیقه دعوای حل و فصل شد. اومد چی شده بود؟ هیچی، غلام منو داشتن میزدن، رفتم نجاتش دادم، فلان شده. میگه به ارباب اون مهمونه گفت تو که تا الان داشتی بد و بیرا بهش میگفتی، حالا رفتی به خاطرش دعوا کردی نجاتش دادی. اربابه برگشت گفت که خب بالاخره غلاممه، کسی غیر من نداره، من که نمیتونم بذارم کتک بخوره. بالاخره غلاممه، کسی غیر من نداره. این آدمه، یه آدم معمولیه، شاید هیچ چیش خدا به تو نرفته باشه. غلامش هم اینقدر اذیتش کرده، اینقدر حرف زد پیش مهمونش. تو هیچ وقت پیش مهمونات حرف نمیزنی علیه من، آبرو منو نمیبری، بعد میذاری من بیرون کتک بخورم، تو منو ول میکنی. اصلا امکان داره این؟ مولای یا مولای انت المولا و انا العبد و هل یرحم العبد الا المولا. مولای یا مولای انت الرازق و انا المرزوق و هل یرحم المرزوق الا الرازق. خدایا به من رحم کن. برای چی؟ تو مولای منی. انت مولانا.